اونا از پیشنهاد من خیلی خوششون اومد. همه اینا نتیجه دعای شماست. پسرم در کنار دعاهای من قدم خوب تارا دخترم هم هست. اول از همه دهن تارا رو شیرین کن. یالا خودت شیرینی رو بهش بده. تارا تو میدونی شرکت اولین قراردادش رو گرفت. خیلی بهتون تبریک میگم. فرهان لطفاً منو ببخش، من معذرت میخوام. بس کن زرین، خدا رو شکر اشتباه تو فهمیدی و برگشتی. خاله من باید برمیگشتم، اینجا خونه واقعی منه. خب خیلی خوبه، تو زود فرق عزیزات و غریبه ها رو تشخیص میدی. حالا که اومدی امیدوارم اشتباهات گذشته تو تکرار نکنی و پیوند خودت و فرهان و عاقلانه پیش ببری. فرهان تو هنوزم ازم عصبانی؟ نه خیر، من چرا باید عصبانی باشم؟ هر اشتباهی که اون روز کردم کاملا بی اراده بود، به خاطر شرمنده‌ام. در واقع من همونقدر دوست دارم که تو منو دوست داری. زرین من بیشتر از حرف به عمل اعتقاد دارم. آدم‌ها توی حرفا خیلی چیزا رو میگن، زمان عمل میرسه میفهمن چند مرد حلاجن. یعنی به حرف من اعتماد نداری؟ شاید نه. مادرجون گفته بود ممکنه یه مدت دیگه بیاد. الان چی میشه؟ آروم باش. حالا که زود اومده چی شده؟ اینجا اتاق اونه. با دیدن من اینجا خیلی عصبانی میشه، خیلی سر و صدا میکنه. تو اینجا چی کار میکنی؟ و عکسای من از اینجا کجا رفتن؟ من برشون داشتم. توی اتاق من و تارا اون عکس‌ها عجیب به نظر میرسید. چی؟ توی اتاق تو و تارا؟ معنی این جمله چی بود؟ این کجاش مبهمه که نفهمیدی؟ در ضمن تو که خیلی فهمیده ای نه؟ عکس‌ها توی این اتاق نیستن. تارا اینجا حضور داره، پس معنی چی میتونه باشه؟ متوجه دیگه. و اگه بازم نفهمیدی اینو بهت میگم که تارا و بچهش تو این اتاق میمونن. الان دیگه اتاق این است. و من کجا برم فرهان؟ برای تو یه اتاق دیگه آماده کردیم. همه ی وسایل تو جوری که تو دوست داری گذاشتن. اما من این اتاقو دوست دارم فرهان. من اینجا یه عالم خاطره دارم. تو چطور میتونی با هم چین کاری بکنی؟ من اونجا نمیرم. اگه کسی هم میره پس اینه. تو هیچ جا نمیری. همینجا میمونی. اما ببین گفتم برای اون یه اتاق دیگه آماده کنن. اگه توی اون اتاق میره که خب، وگرنه برگرده خونه مادرش. تارا، اگه تو اینجوری با حرفای بقیه بخوای جا خالی بدی باور کن متعلق به هیچ جایی نخواهی بود. یاد بگیر از حق خودت دفاع کنی. آخه من و مادر همه جا نیستیم که ازت دفاع کنیم.